سلام. حلول ماه مبارک رمضان به همه مؤمنان مبارک باد. روزه گرفتن در حالت خطر عبادت نیست، زیرا خداوند نمیخواهد بنده‌اش به خودش ضرر برساند. امروز توضیح میدیم که چه کسانی باید با احتیاط و چه کسانی اصلا روزه نگیرند. خداوند در سوره بقره آیه 185 میفرماید: و من کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. یعنی اگر کسی از شما مریض یا در سفر بود میتواند بعد از ماه رمضان وقتی سالم بود روزه‌اش را تکمیل کند. خداوند برایتان آسانی میخواهد، سختی را نمیخواهد. خب چه کسانی نباید روزه بگیرند؟ بعضی افراد از نظر طبی نباید روزه بگیرند مگر با مشوره دکتر. یک، بیماران خاص مانند دیابت نوع اول و دیابت نوع دوم که کنترل نشده باشد. دو، کسانی که تب شدید و یا اسهال و استفراغ دارند. سه، بیماران کلیوی گرده، مثل کسانی که دیالیز میشن. چهار، اطفال و کهنسالانی که کموی برایشان خطرناک. پنج، کسانی که بیماری شدید قلبی یا فشار خون خیلی بالا دارند. شش، افرادی که باید دوای خود را چند بار در روز مصرف کنند مانند سر یا مرگی یا تشنج. هفت، زنان حامله و شیرده‌ای که ضعیف و کموی دارند، ضعیف هستند و کموی دارند. این افراد روزه میتوند باعث کاهش قند خون و عوارض خطرناک شود. چه کسانی باید با احتیاط روزه بگیرند؟ بعضی افراد میتوانند روزه بگیرند اما باید بسیار احتیاط کنند. از این جمله کهنسالان، افراد با فشار خون، کسانی که سابقه سردرد شدید یا میگرین دارند، کسانی که سابقه کموی بدن دارند. این افراد باید حتما آب کافی بین افطار و سحری بخورند، بنوشند و اگر علائم خطر دیدند روزه خود را بشکنند. علائم خطر کدام؟ اگر هنگام روزه این علائم را داشتین، ادامه روزه خطرناک است و باید فوراً افطار کنید. یک، سرچرخی شدید. دو، تپش قلب. سه، ضعف شدید. چهار، تاری دید. پنج، لرزش بدن. و شش، عرق سرد. این علائم میتونه نشانه پایین آمدن قند خون یا کموی شدید باشه. اگر هنگام روزه این علائم را داشتین، ادامه روزه خطرناکه و باید فوراً افطار کنید. پس روزه یک عبادت پسندیده است و اگر درست انجام شود بر علاوه ثواب مفید میتواند باشد، اما برای بعضی افراد خطرناک است. و مهمترین چیز اینه که به علائم بدن خود توجه کنین. اگر در یکی از این گروه‌های که ذکر شد هستین با دکتر خود مشوره کنید. در ویدیوی بعدی درباره اشتباهات رایج صحی هنگام روزه‌داری صحبت میکنیم. برای معلومات صحی مطمئن سابسکرایب کنید. و اگر سوال، نظر و پیشنهادی داشتین کامنت بذارید. از اینکه ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردین تشکر. خدا نگهدار.